هیچ چیز در دنیا به اندازه یک نگاه بی‌اسم سرنوشت را از جا نمی کند. نه آتش، نه شمشیر، نه حتی دست تقدیر، بلکه نگاهی کوتاه که بی صدا از روی یک حجره عبور می کند و تمام آینده انسان را زیر و رو می سازد. این قصه از دل همین نگاه شروع شد، از دل شهری که هزاران جواهر در آن می درخشید، اما یک دل جوان فقط یک چهره را دید و برای همان چهره تا مرز بیماری، سفر، غربت و آوارگی رفت. سلام همراهان عزیز وقت داستان، امیدوارم شب و روزتون به خیر و نیکی باشه. من سودابه هستم و امشب بخش دیگری از داستان‌های 1001 شب رو برای شما عزیزان روایت می‌کنم. تا پایان این داستان جذاب من رو همراهی کنید. امشب شهرزاد می‌خواهد قصه شایان مصری را برایتان بگوید. جوانی که نه با شمشیر نه با ثروت، بلکه با تسلیم دل وارد مسیری شد که پرنده ها نگاهبانش بودند و تقدیر از سالها قبل برای او کنار گذاشته بود. باد نیمه شب آرام از میان ستونهای کاخ می‌گذشت. شمع‌ها می‌لرزیدند و سایه‌ها روی دیوار تکیه می‌کردند. شهرزاد وارد تالار شد. پرده‌های طلایی پشت سرش تکان خوردند و صدای پای آرامش مثل موج‌های آرام دریا روی سنگ فرش می‌نشست. شهریار با چشمانی که هم خشم جهان را در خود داشت و هم منتظر قصه های شهرزاد به شهرزاد نگریست. شهرزاد لبخندی زد و گفت: ای ملک جهان بین، امشب قصه ای برایت دارم از عشق و پایداری، از تقدیر و جستجو و از پرنده هایی که راز سرنوشت انسان را بهتر از خود انسان می دانند. و بعد این گونه آغاز کرد: در سرزمین مصر، در کنار بازارهای پیچ در پیچ و کوچه هایی که بوی ادویه و عود میداد، مرد بزرگی زندگی می کرد که نامش در همه مصر می درخشید: یونس گوهری. تاجر جواهر، شناخته شده از قاهره تا اسکندریه. حجره او مثل تالاری از نور بود. یاقوت‌های کشمیری، زمردهای شامی، لعل بدخشان، فیروزه خراسان، الماس آفریقایی و طلای یمنی که در نور آفتاب برق می‌زد. اما با این همه جواهرات خیره کننده، یونس گوهری بنده ثروتش نبود. آدمی بود با اخلاق، قلبی گسترده از وسعت بازار مصر و تنها یک آرزو داشت: خوشبختی و خوشنامی پسرش شایان. شایان پسر 16 ساله یونس جوانی بود مؤدب و آرام، ساکت و ژرف‌نگر، با چهره‌ای که لطافتش شهرت داشت. او میان نوجوانان کوچه محبوب بود و میان تاجران احترامش زبان زد. در کودکی وقتی مادر و خواهرش از دنیا رفتند، دل یونس شکست، اما همان دل شکسته
تمام عشقش را در شایان جمع کرد. از همون هنگام پدر او را با خود به بازار می برد. نشان میداد چطور باید سنگ‌ها را شناخت، چطور ارزش‌ها را سنجید و چطور با مردم سخن گفت که هم تاجر باشی و هم انسانی شریف. اما مهمتر از همه به او پاکدلی یاد داده بود. خانه یونس گوهری تنها یک خانه نبود، باغی بود برای پرنده ها، کبوتر، قمری، سار، بلبل، مرغ اسکاتلندی و پرنده هایی که مردم مصر کمتر دیده بودند. هر صبح پرنده ها دور یونس جمع می شدند و روی بام و دیوار و سنگ فرش فرود می آمدند. یونس اگر باز شکاری می دید که قصد گرفتن پرنده‌ای دارد، با یک تیر کوچک آن را دور می کرد و شایان، او هم مثل پدر، دلش با این پرنده ها وابسته بود. نمیدانست که سالها بعد بالاترین نشانه سرنوشتش از بال همین پرنده ها به او میرسد. سالها گذشت، یونس پیر شد، کمرش خم، صدایش لرزان، اما دلش همچنان بزرگ. یک روز در حجره، در حالی که نور آفتاب میان انگشتانش روی فیروزه میتابید، به شایان گفت: پسرم، تو باید ازدواج کنی. تا من هستم میخواهم همسری شایسته برگزینی. آنگاه نام دینا را آورد، دختر تاجر مشهوری به نام هارون. شایان سرش را پایین انداخت و هیچ نگفت. نه میزبان شادی بود و نه پذیرای غم. چیزی خاموش در دلش بود و یونس نمیدانست نام آن چیز عشق است. چند روز پیش از آن گفتگو، شایان در حجره تنها نشسته بود که دختر جوانی وارد شد. دختری با پوششی ساده اما قامتی مغرور و نگاهی پرشرم. وقتی شایان سر بلند کرد، نگاه‌هایشان با هم گره خورد، مثل دو ستاره که ناگهان در آسمان یکی می‌شوند. دختر پرسشی کوتاه کرد، نگاهی بلند و بعد رفت. اما نگاهش در دل شایان ماند. شایان نه نامش را پرسید، نه جایی که آمده بود، اما آرامشی که در نگاهش بود شایان را بیقرار کرد. آن روز پرنده های خانه یونس هم بیقرار شده بودند. انگار آنها هم فهمیده بودند که اتفاقی افتاده. از آن روز به بعد شایان هر صبح با امید به حجره می رفت و هر غروب با ناامیدی برمیگشت. دختر نیامد، نه روز اول، نه هفته بعد، نه ماه بعد. گفتگوهای مردم را گوش می کرد، اما کسی نامی از چنین دختری نمی دانست. رفته رفته شایان رنگش زرد شد، چشمهایش گود و خوابش پریشان. یونس فهمید فرزندش دلداده شده، پس خود به جستجو رفت. اما در شهری مثل مصر پیدا کردن یک نگاه از پیدا کردن سوزن در صحرا هم سخت‌تر بود. هفته ها گذشت و هر روز بر زخم دل شایان افزوده می شد. گاهی در کوچه ها دوستانش صدا می زدند، اما شایان نمی شنید. نگاهش همیشه به جایی می رفت که نبود. یونس از هر کس می پرسید که آیا دختری با ویژگی های گفته شده
دیده اند؟ اما پاسخها همیشه یک چیز بود: نه، نمیدانم، ندیده‌ام. و این ندانستن آتش دل شایان را شعله ورتر می کرد. وقتی امیدها کم رنگ شد، یونس تصمیم گرفت پسرش را نزد فالگیر ببرد. فالگیر مردی سال خورده با چشمانی سرد بود. در اتاقی تاریک شمعی روشن کرد، خطوطی عجیب خواند و گفت: این دختر از خاندان بزرگی است، اما در میان مردم کوچه نیست. در قصری بیرون شهرند، همانجا پیدایش کنید. این جمله جرقه امیدی شد در دل یونس و موجی آرام در جان شایان. فردای آن روز پدر و پسر جستجو را آغاز کردند، اما شهر بزرگ بود و نشانها اندک، تا اینکه یک روز در میان کوچه‌ای خلوت پرنده‌ای زخمی سقوط کرد. شایان با همان دستانی که هر روز سنگ‌های گرانبها را لمس می‌کرد، پرنده را برداشت و ناگهان احساس کرد این پرنده برایش پیامی دارد. با خودش گفت: پس یعنی خانه دختر در همین حوالی است؟ سرنوشت بال بال زنان نزدیک می شد. سرانجام در محله دور پیرمردی را یافتند که با خانواده دختر آشنا بود. پیرمرد حکمت چهره یونس و زخم نگاه شایان را که در چشمانش پنهان بود فهمید. نشانی قصر را به آنان داد. قصر درست همانطور که فالگیر گفته بود بیرون از تپش شهر ایستاده بود، مثل پرنده‌ای که از آسمان اشتباهی در دل بیابان فرود آمده باشد. شایان و یونس خسته از راه طولانی روبروی در بلند قصر ایستادند. دری از چوب تیره حکاکی شده با نقش پرنده‌ها و 2 مشعل در 2 سوی آن که در روشنایی غروب لهیبشان به رنگ نارنجی مایل به سرخ میزد. نگاهبانی در را گشود، چهره‌اش خنثی، نگاهش سنگین و بدون کمترین پرسش آنان را به تالاری راهنمایی کرد که سقفش آنقدر بلند بود که صداها در آن گم می شدند. شایان هنوز در دلش آن سوال قدیمی را می چرخاند: آیا واقعاً اوست؟ یا من همه این مدت عاشق یک نگاه خیالی بودم؟ در انتهای تالار مردی با ردای بلند نشسته بود، ریش سیاه نرم، چشمانی که برق غرور در آنها موج میزد و در کنارش صندلی خالی. نگهبان گفت: مولای من، این است یونس گوهری، تاجر معروف مصر و این هم پسرش. یونس به احترام خم شد و گفت: سلام بر صاحب این خانه. مرد که بعدها دانستند نامش شرح است آهسته سر تکان داد و گفت: نام تو را بسیار شنیدم یونس گوهری. بازار مردانی مثل تو را زود فراموش نمی کند. صدایش محکم بود، اما زیر آن چیزی از جنس پنهانکاری می لرزید. انگار کسی بیش از حد سعی دارد عادی به نظر برسد. شایان در میان آن همه نور و ستون و فرش‌های نرم
به چیزی جز گوشه تالار فکر نمی کرد. جایی که پرده‌ای ضخیم از سقف تا زمین آویزان بود و پشت آن سایه باریک و آرام یک نفر به سختی دیده میشد. دلش لرزید. آیا او پشت همان پرده است؟ شرح ادامه داد: حکایت عشق پسر تو به گوش من هم رسیده. من دختری دارم و اگر تقدیر این باشد که او هم به این وصلت راضی شود، من چه اعتراضی میتوانم داشته باشم؟ یونس نگاهی کوتاه به پسرش انداخت، نگاهی که در آن هم امید بود و هم ترس. سپس گفت: ما آمده ایم نه برای معامله سنگ و زر، بلکه برای رسیدن دو دل. اگر دخترت راضی باشد، من نیز اعتراضی ندارم. شرح لبخندی محو زد، دستی به ریشش کشید و به پرده اشاره کرد. پس باید از خودش بپرسیم. سکوتی سنگین همچون مکث بین دو ضربان قلب تالار را پر کرد. زن سال خورده‌ای که پیدا سرپرست اندرونی است آرام پیش رفت، پرده را کنار زد و چیزی در گوش دختر گفت. لحظه‌ای بعد همه دیدند که دختر سرش را به آهستگی خم کرد، نه آنقدر که مبالغه باشد، نه آنقدر که بی‌اعتنا به نظر برسد. شبیه پاسخی نیمه گفته میان آری و شاید. زن بازگشت و با صدایی رسا گفت: دختر هم راضی است مولای من. در همان لحظه شایان احساس کرد که تمام آن روزهای تب و بیخوابی فشرده می شود و در یک نفس عمیق دلش می خواست به سمت دختر برود و بگوید: تو همان دختری هستی که یک بار وارد حجره‌ام شدی و دیگر از خاطرم بیرون نرفتی. اما آداب جلوی قدمهایش را گرفت. فقط نگاهش را پایین انداخت و زیر لب گفت: الحمدلله. یونس به نشانه تشکر به سوی شرح رفت، دست بر سینه گذاشت و گفت: خداوند این وصلت را برای هر دو خاندان مبارک گرداند. اما درست در همان ثانیه نگاه شایان از روی فرش‌های نقشدار به گوشه تالار لغزید، جایی که پنجره‌ای بلند با شیشه‌های رنگی قرار داشت. او چیزی دید که خون در رگ‌هایش منجمد شد. روی طاق پنجره چند کبوتر به صف نشسته بودند. همان رنگ، همان لکه‌های کوچک روی گردن، همان چشمان درخشان. کبوتران در سکوت مراسم خواستگاری او را تماشا می کردند. انگار نه مهمانان را می دیدند و نه سفره‌های پرزرق و برق را. کبوتران فقط او را می دیدند. شایان زیر لب گفت: اینها کبوترهای خانه ما هستند. یونس هم متوجه شد. ابرویش در هم رفت اما چیزی نگفت. در دلش سؤال تازه‌ای جوانه زد: چطور ممکن است پرنده هایی که سالها بر بام خانه من دانه خورده اند حالا اینجا در قصر این مرد باشند؟ شب عقد قصر از همیشه روشن‌تر بود. چراغ‌ها، شمع‌ها، مشعل‌ها همه با هم تالار را به دریاچه‌ای از نور تبدیل کرده بود.
سفره‌ای بزرگ گسترده بودند، کاسه های بلور پر از نقل و بادام و شیرینی، پارچه های ابریشمی و سینی های زرین که بر آنها حلقه ها، گردنبند ها و نگین های رنگارنگ می درخشید. شایان در لباسی فاخر که یونس برایش آماده کرده بود مثل شاهزاده‌ای جوان به نظر می رسید. اما درونش هنوز همان جوان ساکت و خجالتی حجره بود که نمی توانست یک نگاه را فراموش کند. دختر با چهره‌ای پوشیده زیر نقاب نازک در کنار مادر و زنان قصر نشسته بود، اما از پشت همان حریر ظریف هم نرمی صورتش معلوم بود. ملا خطبه خواند. کلمات همان کلمات همیشگی عقد بودند، اما برای شایان هر کلمه مثل ضربان یک طبل در دلش می‌کوبید. وقتی نوبت به قبول کردم رسید همه ساکت شدند، حتی شمع‌ها کمتر می‌لرزیدند. صدای دختر از پشت نقاب لرزان اما استوار آمد. بله، قبول کردم. در همان لحظه همه چیز اتفاق افتاد. اول صدای بال زدن شدیدی از بالای سرشان بلند شد، آنقدر ناگهانی که چند نفر بی اختیار سرشان را پایین آوردند. پنجره‌های بلند تالار که کسی یادش نمی آمد چه زمانی باز شده اند پر شد از هجوم کبوتران سفید. نه یکی، نه 10 تا که صدها پرنده، چنان که گویی آسمان یک باره روی تالار فرو ریخته باشد. کبوتران در هوا چرخ می زدند. پرهایشان در نور شمع‌ها می درخشید و دانه های ریزی که از منقارشان می افتاد مثل باران طلایی روی سر میهمانان می ریخت. همه فریاد شادی سر دادند. عده‌ای گفتند این نشانه برکت است. بعضی زیر لب زمزمه کردند این حتما معجزه است. اما یونس چیزی فراتر از شگفتی دید. او وسط هیاهو یک بار همه صورتها را فراموش کرد و فقط پرنده ها را دید. یکیشان بال چپش کمی کوتاه‌تر بود، دیگری لکه خاکستری کوچکی بر سینه داشت. سومی عادت داشت سرش را کمی کج بگیرد. همه اینها را او سالها از پشت پنجره خانه‌اش دیده بود. اینها نه کبوتران قصر که کبوتران خودش بودند. دلش فرو ریخت. با خودش گفت اگر پرنده هایم اینجان پس خانه‌ام کجاست؟ چطور از بام ما به این قصر رسیده اند؟ قبل از آن که بتواند این سؤال را به زبان بیاورد اتفاق دوم افتاد. نور تالار آهسته تغییر کرد، گویی کسی پرده‌ای ضخیم روی ماه کشیده باشد. شمع‌ها هنوز روشن بودند، اما اطرافشان تاریک‌تر به نظر می رسید، مثل رویایی که کم کم دارد جایش را به کابوس می دهد. صدای خنده ها کم شد، گفتگوها در گلو شکست و فقط صدای بال زدن کبوتران در فضا می پیچید. شایان خواست چیزی بگوید، اما زبانش خشک شده بود. دستش را روی میز گذاشت تا تعادلش را حفظ کند و ناگهان فهمید زیر انگشتانش دیگر چوب صیقلی میز نیست، چیزی زبر، سرد
و ناآشنا بود. سرش را بلند کرد، اما دیگر تالاری در کار نبود. فرش‌های نرم، ستون‌های بلند، شمع‌ها، حتی صدای موسیقی، همه در یک چشم برهم زدن پاک شده بودند. یونس و شایان خود را در میان بیابانی بی آب و علف دیدند. آسمان سرخ تیره، باد خاک را مثل دودی غلیظ به هوا می برد. فقط 3 نفر آنجا بودند: یونس، شایان و دختر. موهای سیاهش در باد می رقصید و چشمانش نه مثل یک عروس خجالتی که مثل کسی که رازی بزرگ در سینه دارد می درخشید. یونس فریاد زد: این چه بازی است؟ قصر کجاست؟ مردم کجا رفتند؟ ما را کجا آوردی دختر؟ شایان قدمی به جلو برداشت. بین ترس و عشق گیر کرده بود. دختر با آرامشی عجیب لبخند زد. نه لبخند تمسخر، نه همدردی، لبخندی از جنس یک حقیقت قدیمی. گفت: نترسید. نه شما را دزدیده‌ام، نه قصد آزار دارم. سپس با صدایی آهسته تر ادامه داد: فقط باید قبل از هر چیز حقیقت را بدانید. یونس گوهری، پسر شایسته‌ات امشب دختری را به عقد خود درآورده که از طایفه شما نیست. یونس به تندی گفت: میدانم تو از خاندان بزرگی هستی و شاید شاهزاده‌ای، ولی دختر حرفش را برید: نه، اشتباه میکنی. من نه از خاندان شاهان انسان که از طایفه جنیانم. باد در همان لحظه تندتر وزید. انگار خود بیابان به احترام این اعتراف به شور آمده باشد. شایان احساس کرد زمین زیر پایش برای لحظه‌ای خالی شد. تمام آن مدت او عاشق نگاهی شده بود که از مرزهای انسانیش فراتر می رفت و حالا می فهمید این عشق فقط عشق میان 2 انسان نیست، پیوندی است میان آدمی و جنیان. یونس با صدایی که دیگر مطمئن نبود گفت: پس آن قصر، آن مردم، آن کبوترها، همه چه بود؟ دختر گفت: قصر ساخته طایفه ما بود. پرنده هایتان سالها مهمان خانه شما بودند تا روزی شما را به اینجا راهنمایی کنند. آنها هرگز تصادفی بر بام خانه‌تان ننشستند. شایان حس کرد تمام لحظه های زندگیش از کودکی تا امروز مثل مهره‌هایی است که کسی دیگر آنها را از پیش نخ کرده بود. او فقط توانست بپرسد: و حالا سرنوشت ما چیست؟ دختر به افق نگاه کرد. افقی که در آن نه شهری پیدا بود، نه قصر و نه خانه‌ای، فقط خطی باریک میان آسمان و خاک. گفت: سرنوشت شما و سرنوشت من هنوز نوشته نشده. اما اگر می‌خواهید زنده بمانید باید به حرف من گوش کنید، زیرا هم دشمنان من در راهند و هم کسانی که هرگز نمی‌خواهند انسانی با جنی وصلت کند. چشمانش را به شایان دوخت و اضافه کرد: امشب فقط آغاز امتحان توست، شایان مصری. در اینجا شهرزاد نفسی عمیق کشید و رو به شهریار گفت:
ای ملک جوانبخت، اگر می‌خواهی بدانی که شایان مصری در آن بیابان بی انتها چه بر سرش آمد، چگونه میان عشق و ترس گیر افتاد و دشمنان نامرئی این وصلت چه کسانی بودند، اجازه بده شب آینده برایت بازگو کنم که این قصه هنوز به پایان نرسیده و راه شایان و عروس جنیش تازه از اینجا شروع می شود. شهریار با چشمانی که برق کنجکاوی در آنها موج میزد به او خیره شد. شمشیر خونین گذشته در گوشه تالار ساکت مانده بود و باز مثل شب‌های پیشین پادشاه انتقام جوی دختران بیگناه در حالی که هزار پرسش در دلش می جوشید به خواب رفت و سر شهرزاد بار دیگر زیر تیغ جلاد نرفت. عزیزانم، اگر این قصه دلنشین بود، اگر گوشه ای از زندگی تو به سرگذشت شایان شبیه بود، برایم در کامنت ها بنویسید. کدام نشانه در زندگی تو مسیرت را عوض کرد؟ و اگر دوست داری قصه های بعدی رو با همین حس و حال بشنوی، به پلیلیست های وقت داستان برو، جایی که شب بعد، روایت بعد و داستانی تازه در انتظار توست. لبتون خندون، تنتون سالم و شبتون خوش.